سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر فارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 14 از مثنوی معنوی. عزیزانی که ما رو دنبال میکنن در جریان هستن که قرار امروز قسمت سوم و انتهایی داستان توتی و بقال رو با هم مطالعه بکنیم. بنابراین اگر دارید از طریق ریکامندیشن یوتیوب من رو میبینید، یعنی دفعتاً یهو وارد این داستان شدید، قطعاً سر ازش در نمیارید، حتما برید و 2 قسمت قبلی رو ببینید. لینک پلیلیستش رو این بالا براتون میذارم که دسترسی بهش پیدا کنید. اما یک گزیده 1 دقیقه‌ای از داستان از این قرار بود که یک بقالی یک توتی داشت داخل دکانش که این توتی از یه ور دکان میپره میره اون ور دکان، میخوره پاش به شیشه روغن گلی و این روغن گل میریزه، لباس صاحب دکان یعنی اون بقال رو چرب میکنه. بقال برمیگرده عصبانی توی سر اون میزنه و این توتی کل میشه، یعنی کچل میشه، نطقش رو هم از دست میده. دیگه صحبت نمیکنه تا چندی بعد که یک قلندر رو میبینه از اون اطراف داره رد میشه و او هم کچله. برمیگرده بهش میگه که از چه کل با کلان آمیختی؟ مگر از شیشه روغن ریختی؟ نگاش میکنی میگه تو چرا کچل شدی؟ مگه تو هم شیشه روغن گل رو ریختی؟ عرض کردم چرا از توتی استفاده میکنه. حالا مفصل اینها اگر ندیدید حتما ببینید. از داستان میاد بیرون مولانا. دیگه براتون دائما مثال میاره که ممکنه شما یک معلول رو به یک شکل ببینید، اما ممکنه دلایل این معلول متغیر باشه. یک حادثه و یک پدیده ممکنه یک شکل در ظاهر باشه، اما پس پردهش ممکنه دلایل متغیر و مختلفی باعث این پدیده شده باشن و سطحی نگریست اگر شما فقط دلیلی رو ببینید که ازش علم دارید و تجربهش کردید. از اینجا میرسه به اونجا که ممکنه دلایل خیلی از اتفاقات در عالم هستی رو شما بهش علم نداشته باشید و نفهمید و این دلیل نمیشه که با علم عقلی خودتون، با عقل محدود خودتون بخواید این اتفاق رو بررسی بکنید. و شروع میکنه مثالهای متعدد. میگه 2 مدل زنبور داریم، هر دوشون از یک شهد تغذیه میکنن، یکیش نیش میزنه و دیگری عسل تولید میکنه. 2 مدل آهو داریم، یک مدل تغذیه دارن، یکیش مشک ناب میده و دیگری سرگین. و همین مدلی پشت هم به تعدد مثالهای اینگونه میاره تا برسه به عمیق ترین مثالش، یعنی آب. میگه آب شیرین و شور هر دوشون آب زلالی به نظر میان و شما نمیتونید نگاه بکنید و به نتیجه برسید که کدوم شیرینه و کدوم شور، مگر اینکه صاحب ذوق باشید، یعنی ذائقه تشخیص این رو داشته باشید. که اینجا اشاره میکنه به این که اگر شما سالک نوپایی هستید در مسیر طریقت، حتما نیاز به مرشد دارید، چون برای شما قابل تشخیص نیست. باید کسی باشه که ذائقه تشخیص اینها رو از هم داشته باشه و اینها رو از هم تمیز بده. تا اینجا رفتیم جلو و امروز راجع به آب در ظرف صحبت خواهد کرد. اپیزود 3 این داستان که اپیزود پایانی داستان هست، اما ما یه اپیزود اضافه تر هم داریم که من در اون مفاهیمش رو عمیقاً میشکافم. یعنی الان داستان رو میرم جلو، از ریتم نیفتیم تا برسیم به اپیزود بعدی. مثل داستان در حقیقت پادشاه و کنیزک که یک اپیزود جدا برای ضبط کرده بودم، برای این هم اپیزود جدایی ضبط خواهم کرد و عمیقاً بهش خواهم پرداخت. بنابراین بریم الان داستان رو بخونیم، داستان از ریتم نیفته تا بعد برسیم به قسمت بعدی که تفسیر عمیق‌تری بهتون بدم. خاطرتون باشه در بیت 295 تمام کرده بودیم که تلخی آن آب بحر از ظرف نیست. اون اگه لب دریای شور بری، فرقی نمیکنه با چه ظرفی داری این آب رو مینوشی، از ظرف نیست تلخی، ماهیتش و ذات اون آب تلخی است. اینجا میگه حرف ظرف آمد در اون معنی چو آب، بحر معنی انه ام الکتاب. حرف ظرف آمد در اون معنی چو آب. میگه حرف مثل همون ظرفه. این حروفی که ما بیان میکنیم برای ارائه معنی مثل همون ظرفه، در اون معنی چو آب. اما معنی مستتر در کلام ما مثل اون آب میمونه. بنابراین آب رو برای ارائه به شما در ظرف میریزن، پس معنی رو هم در قالب حروف بیان میکنن تا به شما برسونن. و بحر معنی انه ام الکتاب، که میگه ام الکتاب که دریای معنویات، اون آب بحر، اون آب شیرین که مادر کتاب هاست و مادر معانی است، در نزد خداوند هست.
حالا به چی اشاره میکنه؟ ما 2 نوع آیه در قرآن داریم، یکی محکمات هست و یکی متشابهات. این محکمات همون کتاب هستن، اون بحر معنی هستن. متشابهات هم که چیزیه که منافقین دنبالش میرن. راجع به مؤمنین و منافقین هم به تفصیل صحبت کردم در پست قبل، بنابراین الان ورود نمیکنم بهش که پست رو طولانی نکنم. میگه اونی که مؤمنه میره دنبال کتاب، دنبال محکمات میره، دنبال اون بحر معنی میره، و اونی که منافق هست، یعنی درست و خودش رو به مؤمن شبیه کرده، اون میره دنبال متشابهات که ازش سوء استفاده بکنه. در صورتی که بحر معنی، بحر معرفت و دریای معرفت الهی همون کتاب هست، یعنی محکمات هست. بحر تلخ و بحر شیرین در جهان، در میانشان برزخ لایبغیان. این اشاره میکنه به آیات سوره الرحمن که در اون سوره میگه، خداوند میگه که ما 2 دریا رو گسترانیدیم. اونجا صحبتی از تلخ و شیرینی، یعنی شور و شیرینیش نمیکنه. میگه ما 2 دریا گسترانیدیم که اینها با هم قاطی نمیشن. در ظاهر ممکنه شبیه هم باشن ولی با هم از ذات با هم دیگه قاطی نمیشن. حالا اونایی که دنبال معجزات قرآن میرن و سعی میکنن که از این مفاهیم در دنیای مادی هم معانی رو پیدا بکنن و به عنوان معجزه مطرحش بکنن، به بخشی از دریاها رو پیدا کردن که آب شور و شیرین در کنار هم هستن، با هم قاطی نمیشن. این بیان در قرآن در این سوره سمبولیک هست و مولانا هم همین سمبل رو استفاده کرده که عرض میکنم براتون چی هست. ولی اون عدم خلط شدن این 2 تا آب با هم دیگه به خاطر چگالی متفاوت نمکشون و شوریشون هست که بلافاصله با هم خلط و مخلوط نمیشن، باید حتما در جوار هم مدت طولانی باشن که در هم قاطی بشن. میگه این دریای تلخ و دریای شیرین گسترانیده شده و بینشون یک سد نامرئی و یک دیوار حائل هست که این 2 رو از هم جدا میکنه. حالا اشارش به چیه؟ دریای تلخ رو منافقین میدونه یا کافران میدونه که من باز هم صحبت کردم راجع به این، لطفاً با هم قاطی نشه. اصلا راجع به اسلام صرفاً صحبت نمیکنه. منافقین که معنیش مشخصه، کافران هم منظورش کسانی است که حق رو مستتر میکنن، حق رو میپوشانند، حق ستیز هستن، نه صرفا غیر مسلمان هستن. منظورش از مؤمنین هم صرفا مسلمانان نیست. منظورش از مؤمنین کسانی است که به وجود خداوند ایمان دارن، میتونن مسیحی حتی باشن. دریای تلخ کنایه از همون کافران هست، کنایه از منافقین هست، و دریای شیرین کنایه از مؤمنین هست. میگه اینا درسته بر حسب ظاهر در کنار هم هستن، با هم ممکنه مراوده بکنن، با هم حشر و نشر داشته باشن، ولی یک دیواری اینها رو از هم جدا میکنه و اون هم ذاتشونه و اون هم معرفتشونه. ممکنه در ظاهر با هم دیده بشن اما در باطن از هم جدا. و خب عرض کردم این یک اشاره سمبولیک هست توسط مولانا. چرا؟ چون قبلا هم عرض کرده بودم خدمتون، حقیقتا ما هیچ چیز خالصی نداریم. حتی آب شیرین هم آب شیرین خالص نیست، آب شور هم شور خالص نیست. در میزان نمکشون با هم متفاوت هستن و الی اون آب شیرین هم میزانی از نمک داره. این اشاره مولانا به آفرینش هست که ظاهراً همیشه شما همه جا خوب و بد رو در کنار هم میبینید و این بسته به توانایی شماست که چقدر میتونید اینها رو از هم تمیز بدید، چون خوب و بد مطلق و خالص نداریم. من تو پست قبلی هم عرض کردم خدمتون، حتی در عالم ماده هم همینطور هست. ما هیچ ماده و متریال خالصی نداریم، بنابراین هر چیزی حاوی ناخالصی هست و این جهانی که درش زیست میکنیم جمعی از این تضاد هاست و شما باید قدرت بینش و بصیرتش رو داشته باشید که به سمت خلوص بیشتر برید، به سمتی برید که ناخالصی کمتر داشته باشه. بنابراین حتی بین ادیان هم این ماجرا صدق میکنه. شما ممکنه منافقین و مؤمنین رو در کنار هم ببینید. شما باید قدرت تمیز دادن و جدا کردن این دو رو از هم داشته باشید. حتی عمیق‌تر در ادیان هم هست، حتی بین مؤمنین هم هستین. دقت اگر بکنید بلا فاصله که پیامبران سرشون رو میذاشتن زمین و از دنیا میرفتن، شروع میشد به روایت نقل شدن از اونها. قال فلان قال علان. هر کس بسته به منافع خودش اینها رو روایت جعل میکرد، حتی به خاطر اینکه منفعت طلبی بود. یعنی منافق با مؤمن قاطی شده بود طوری که اصلا نمیشد اینها رو از هم جدا کرد و تشخیص داد.
بنابراین عالمی که درش زیست میکنیم عالم ناخالصی هاست. اگر در مسیر طریقت هستید و نوپا هستید، نیاز دارید به یک مرشد که برای شما این دو را از هم جدا بکنه تا زمانی که خودتون به این کتاب یا بحر معنی دسترسی پیدا بکنید که خودتون بتونید این دو را از هم تمیز بدید. در بیت 298 و 299 میگه دان که این هر دو ز یک اصلی روان، برگذر زین هر دو رو تا اصل آن. میگه تو باید این رو درک بکنی که این بحر تلخ و شیرین، این دریای تلخ و شیرین، هر دو از یک جا سرچشمه گرفتن. مؤمن و منافق رو خود خدا خلق کرده و خودش میخواسته که این گونه خلق بکنه. سرچشمهشون خداست. مثال بارزتر خود شیطانه. خب خدا میتونست دست شیطان رو ببنده، اما شیطان میاد بعد از اینکه سجده نمیکنه از اون مهلت میخواد و خداوند هم مهلتی دادش که او رو بعد فردا میکشه. گفت برو هر کار میخوای بکنی بکن. بنابراین خود خداوند این گونه خلق کرده و این تمایز رو قائل شده و شما رو راهنمون میکنه به این سمت که درک بکنید و این سطح رو کنار بزنید، شیرجه بزنید در عمق و تفاوت بین این دو رو بفهمید. ولی مادامی که در ظاهر بمونید، یعنی بر اساس ظاهر این دو رو قضاوت بکنید، به هیچ عنوان مؤمن رو از منافق تشخیص نخواهید داد. بنابراین میگه برگذر زین هر دو رو تا اصل آن. از سطح فاصله بگیر، برو داخل عمیق شو تا متوجهشون بشی. مثال میاره زر قلب و زر نیکو در عیار، بی محک هرگز ندانی ز اعتبار. زر قلب یعنی تقلبی. میگه تو طلایی که خالصی داره و ناخالصی داره رو بدون سنگ محک نمیتونی تشخیص بدی. بدون همون بحر معنا نمیتونی تشخیص بدی که این بحر، این دریای آب شیرینه یا آب تلخ یا آب شوره. حالا این سنگ محک چیست؟ ببینید حک یک کلمه عربی است به معنای خراشیدن. ممکنه بگید که خب پس این حکاکی کردن روی سنگ، این نقش و نگاری که میزنن روی سنگ چیه؟ درسته. اتفاقا اون هم به وسیله خراشیدن سنگ هست. بنابراین سنگ محک سنگی است که باهاش زر و طلا رو میخراشند. یک ترکیبی از سولفیدها و سولفورهاست. این رو میتراشن طلا رو و اگر سیاه شد متوجه میشن که این ناخالصی داره، طلا نیست. اگر نشد یعنی خالص هست که طلاست دیگه. عملاً با نقره هم این کار رو میکنن. میگه تو بدون این سنگ محک، بی محک هرگز ندانی ز اعتبار. اگه به تو بیارن یه چیزی که رنگ طلاست، مثل هم رنگن، تو نمیتونی تشخیص بدی اگر سنگ محک رو نداشته باشی. این محکه همون صاحب ذوق است، کسی که ذائقه داره، همون مرشد و راهنماست. در بیت 300 و 301 میگه هر که را در جان خدا بنهد محک، مر یقین را باز داند او ز شک. این محک که میگه خداوند اگر در درون و باطن کسی این بحر معنا و این معرفت رو قرار بده، این یه همچین آدمی میتونه مر یقین را باز داند او ز شک. اون میتونه یقین و شک رو از هم جدا بکنه. این محک یعنی بصیرت، یعنی استبصار، یعنی چشم دل. خدا اگه بخواد این چشم دل رو به کسی بده، حتما میتونه این یقین رو از شک جدا بکنه. حتما میتونه خالصی رو از ناخالصی جدا بکنه. در دهان زنده خاشاکی جهد، آنگه آرامد که بیرونش نهد. میگه بازار مثال میاره. میگه اگه در دهان زنده، دهانی که حس داره، دهان یک انسان زنده، یک خار یا خاشاکی چیزی بره، تا زمانی که این خار و خاشاک رو از دهن بیرون نکنه آروم نمیگیره. زمانی که این رو بیرون میندازه تازه آروم میگیره. اما در دهان آدم زنده، نه در دهان آدم مرده. در ابیات بعدی میگه در هزاران لقمه یک خاشاک خرد، چون درآمد حس زنده پی ببرد. که تو 1000 تا لقمه ممکنه بخوری، ولی بین این 1000 تا لقمه یه دونه خار و خاشاک باشه، یه سنگ باشه، یه ریگ باشه، حس زنده بهش پی میبره و او رو تا بیرون نکنه آروم نمیگیره. بنابراین داره میگه حس زنده. پس 2 تا حس داریم، حس زنده و حس مرده. و خب اینقدر سطحی نیست که راجع به این صحبت بکنی که حس زنده برای آدم زنده است، حس مرده برای آدم مرده. اینا کنایی است. داره میگه کسی که تزکیه نفس کرده، نفسش رو از هواهای نفسانی رهانیده و زدوده، از درخواست‌های دنیوی پاکش کرده
و خلاصش کرده، اون حس زنده است. اون آدم بصیرت پیدا میکنه. اون حس زنده‌ایه که ریگ رو از لقمه جدا میکنه و دیگه این ریگ و لقمه معمولی نیست. این لقمه طعام معنوی است. حالا حس مرده چیست؟ در بیت بعدی میگه حس دنیا نردبان این جهان، حس دینی نردبان آسمان. حس دنیا همین حواس چندگانه است. همین حواسی که در جهان محسوس نیاز دارید برای معاش، برای زندگی. اینه که میتونه خار و خاشاک رو از لقمه جدا بکنه دیگه. در تن در یک نفس سالم شما باید این حواس پنجگانه رو تربیت بکنی، تغذیه مناسب داشته باشی و اگر هم دچار مشکلی بشی میری به طبیب دنیایی و طبیب زمینی مراجعه میکنی براش. اما حس دینی نردبان آسمان، این حس دینی همون حسی است که حق رو از باطل جدا میکنه. همون حسی است که متوجه میشه طعام معنوی کدومه. همون حسی است که آب تلخ و شیرین رو از هم جدا میکنه. و اگر این دچار مشکل بشه شما باید به طبیب الهی مراجعه بکنید. طبیب الهی که اولیاء الله، ولی خدا، همون مرشد و راهنمای شما. در بیت 305 و 306 عمیق‌تر میره سراغ این دو حس، یعنی حس دنیا و حس دینی. میگه صحت این حس ز مأموری تن، صحت آن حس ز ویرانی بدن. میگه اگه شما صحت این حس رو میخوای، حس دنیایی رو میخوای، همین حواس پنجگانه رو میخوای، باید تغذیه بهتر بکنی، غذاهای بهتر بخوری، دنبال صحت جسمانی باشی. اما صحت آن حس ز ویرانی بدن دقیقاً در تناقض قرار داره. میخوای اون یکی حس، یعنی حس دینی رو فعال بکنی، همون بصیرت رو فعال بکنی، همون حسی رو که بهت اجازه میده تلخ و شیرین رو از هم جدا بکنی و به بحر معنی دسترسی پیدا بکنی، باید این بدن و این نفس رو ویران بکنی. نباید دیگه سراغ تغذیه بیشتر بری. اشاره میکنه به همون ریاضت کشیدن صوفیانه و عارفانه. جای دیگه هم مولانا این رو میگه گر تو این انبان ز نان خالی کنی، پر ز گوهرهای اجلالی کنی. اینقدری که تو میخوری که دیگه دغدغت به عالم معنا دسترسی پیدا کردن نیست. تو این انبان رو باید از نان خالی بکنی، از خوراک دنیوی خالی بکنی تا پر از گوهرهای آسمانی بکنی، گوهرهای جلال و جبروت خداوند بکنی. سعدی بسیار جذاب این رو بیان کرده. جای میگه اندرون از طعام خالی دار، تا درون نور معرفت بینی. تهی از حکمتی به علت آن، که پری از طعام تا بینی. میگه اگه نور معرفت رو نمیبینی به خاطر اینکه درونت پر از غذاست، پر از طعامه، داری تن پروری میکنی، فقط داری به نفست رسیدگی میکنی. به خاطر اینه که از حکمت برخوردار نیستی، چون تا اینجا خوردی، پری، دیگه دغدغه معرفت رو نداری. که البته این رو در نظر داشته باشید که معنی افراط در نخوردن نیست ها. هیچ ولی خدایی نبوده که عقل ناقصی داشته باشه. اونقدری که هم صحت بدن باشه و هم صحت عقل. ریاضت کشیدن تا اینجاش مرسوم هست بین صوفیان و عارفان. بیش از این میشه افراط، چون دیگه به عقل هم به همه چیز آسیب خواهد زد. بنابراین اگر میخواید به اون کتاب دریای معنی دسترسی پیدا بکنید، باید نفس و بدن رو ویران بکنید. کمتر به دنبال بدن رفتن و مهار کردن بدن مد نظر هست، نه نابود کردنش. ولی خب کسی که نمیخواد خودکشی بکنه، که مهار کردن هواهای نفس، مهار کردن درخواست‌های مادی و دنیوی. اصلا جایی هست میگه کم بخورید، کم بخوابید، کم حرف بزنید، خلوت بگزینید و زیاد ذکر بگید. ناتمامان جهان را کند این 5 تمام. همین 5 تایی که عرض کرد. این میشه راه طریقت. حالا فرقش با شریعت چیه؟ تو شریعت دست خیلی بازتره و همین دلیل هم است که صوفیان و عرفا معتقدن که فقه علم دنیاست. یعنی این شریعت برای دنیاست، اون طریقته که شما رو به الوهیت میرسونه. تفاوتشون در اینه، معتقدن شما برای فقه باید مراجعه بکنی، برای مشکلات دنیویت باید مراجعه بکنی به فقیه. یعنی اگه همه عادل زندگی بکنن و همه صالح زندگی کنن و به هم ظلم نکنن، اصلا نیازی به شریعت و به فقه پیدا نمیکنن، اصلا نیازی به فقیه پیدا نمیکنن.
کسی از کسی کلاهبرداری میکنه، کسی دزدی میکنه، کسی جای حقش ضایع میشه، میره به فقیه مراجعه میکنه که از او استمداد به طلبه و قانون بخواد. عملا این فقه و شریعت همون قانونه، اما طریقت این نیست. این مثال میزنم، یه داستانی نقل شده که یه نمازگزاری میره به فقیه میگه که آقا من داشتم نماز میخوندم، بعد دیدم یکی داره اون کفش منو میدزده دم در. من تمام این نمازی که خوندم حواسم به اون کفشام بود که اینو ندزدم ببرم، ولی خوندم نمازم. و فقیه بهش میگه که تو کفش چقدر میارزید؟ میگه 2000. اون نمازی که خوندی همون 2000 هم نمیارزه. ولی فقیه ازش نمیخواد که قضای این نماز رو بخونه، مجدداً بخونه، چون در اصول درست خونده. به همین دلیل هم هست که میگن این فقه علم دنیاست، این شریعت برای حل اختلاف در دنیاست، اما طریقته که راه رسیدن به دریای معنیه. راه جان مر جسم را ویران کند، بعد از آن ویرانی آبادان کند. یا که میخوای راه جان و راه معنی و دسترسی به دریای معانی رو پیدا بکنی، دسترسی به همون ام الکتاب رو پیدا بکنی، بتونی تشخیص بدی شور رو از تلخ، شور رو از شیرین، راه جان مر جسم را ویران کند، بعد از آن ویرانی آبادان کند. اگه میخوای راه جان رو در پیش بگیری، اگه میخوای به دریای الوهیت برسی، اگه میخوای به همون ام الکتاب و به معنویت برسی، این راه از ویرانی جسم میگذره. اول باید این جسم رو ویران بکنی، تزکیه نفس بکنی، ولی این همیشگی نیست. بعد از آن ویرانی آبادان کند. حالا اشاره میکنه به اینکه چرا. به همین دلیل هم هست که جزو مراحل ابتدایی در بین عرفا همین ریاضت کشیدن هست. شما این عارف کامل رو نمیبینی در حال ریاضت کشیدن. این مراحل ابتدایی است که نفس رو مهار بکنه. در ابیات بعدی میگه کرد ویران خانه بهر گنج زر، و از همان گنجش کند معمورتر. معمور که عرض کردم یعنی آبادانی. میگه شما اگه بخواید تو خونتون گنج پیدا بکنید، اگه به شما خبر برسه توی خونتون در دیواری کفی گنجی هست، چه میکنید؟ کرد ویران خانه بهر گنج زر. شروع میکنید خونه رو کندن، خونه رو ویران میکنید تا به اون گنج برسید. کن فیکون میکنید تا برسید به اون گنج، اما و از همان گنجش کند معمورتر. بعد از اینکه به اون گنج دسترسی پیدا کردید، توسط همون گنج این خونه رو دوباره نوسازی میکنید، خیلی زیباتر از قبلش. پیام این بیت همینه، این شما زمانی که تزکیه نفس میکنید و ریاضت میکشید و به نفس سختی میدید، این دائمی نیست، در همون ابتداست و از این مرحله رد خواهید شد. جزو مراحل اولیه است. حالا عرض میکنم که چرا اینها رو داره بیان میکنه. آب را ببرید و جو را پاک کرد، بعد از آن در جو روان کرد آب خرد. میگه کسی که بخواد یه جوبی رو لای روبی بکنه، کثیفی هاش رو کنار بزنه که توی اون آب زلال راه پیدا بکنه، اول راه آب رو میبنده که آب نیاد توی این جوب رو تمیز میکنه، لای روبی میکنه، لجن رو ازش کنار میزنه، بعد راه آب رو باز میکنه که آب زلال بیاد. چون توی اون جوی قبلی هر چقدر هم آب بیاد از زلالی در میاد، نمیشه خوردش. مثال ها سطحی ها، شما عمقش رو بگیرید. عرض کردم من در اپیزود بعدی ورود خواهم کرد عمیقاً به اینها. اما زمانی شما این آب زلال رو میتونی بنوشی که این جو رو اول تمیز کرده باشی. این نفس هم همینه. اگر قرار در این نفس معرفتی روان بشه، قرار نیست که نفس شما پر از آلودگی و هواهای نفسانی باشه. اصلا راه پیدا نمیکنه معنویت به این نفس. بنابراین شما باید تزکیه نفس بکنید، تخلیه بکنید باطنتون رو و بعد دسترسی به این بحر شیرین و آب شیرین پیدا بکنید. در بیت 309 و 310 ادامه میده به این که ضرر نمی کنید از تزکیه نفس. ممکنه دشوار باشه، ممکنه ملال آور باشه، ممکنه رنج داشته باشه، اما در انتها زیان نمی کنید و سود می برید. پوست را بشکاف پیکان را کشید، پوست تازه بعد از آنش بردمید. که زمانی که شما سرنیزه میره توی بدنتون، یک تیری از چله کمان رها میشه به بدن شما میره، برای اینکه بتونید این رو در بیارید باید پوست رو بشکافید. خون و خونریزی میفته، سخت، رنج داره. این تزکیه نفس و تهذیب نفس سخته،
اما شما باید این رنج رو تحمل بکنید، این پیکان و این تیر رو از بدنتون بیرون بکشید. تازه بعد از اون جراحت شروع میکنه به خوب شدن، پوست تازه شروع میکنه به تولید شدن، گوشت تازه شروع میکنه به تولید شدن، میروید و از این جراحت راحت میشید. اما این تیر از بدن شما میره بیرون. این هوای نفسانی دقیقاً عین همین تیری هستند که از چله کمان رها شدن و به روح شما اصابت کردن. بنابراین شما باید تزکیه نفس بکنید، باید بدنتون رو از این تیرها رها بکنید، ولی سخته، باید بشکافیدش. قلعه ویران کرد و از کافر ستد، بعد از آن بر ساختش 100 برج و 100. در میگه شما یه لشکری وقتی فراهم میکنی بری قلعه ای رو بگیری، چی کارش میکنی؟ ممکنه به توپ و تانک و منجنیق ببندی اون قلعه رو، داغونش بکنی، برای اینکه بری و اون قلعه رو دریافت بکنی، از آن خودت بکنی. بعد از اینکه او رو دریافت کردی و تصاحبش کردی، حالا شروع میکنی دوباره برج و بارون میسازی براش، نگهبانی میسازی براش. میگه تزکیه نفس هم عین همین هست. ممکنه در ابتدا رنج داشته باشه، اما در انتها ضرر نخواهید کرد. البته این روش مولانا نیستا، این برای سالک نوپاست. مسیر عاشقی مولانا این شکلی نبوده، چون عشق بعد از طریقته و یعنی مرتبه عاشقی از طریقت بالاتره و پس از عاشقی هم میشه دیگه حیرت که میرسیم جلوتر بهش. چون عاشق دیگه به فکر سود و زیان نیست. یعنی عاشق به این فکر نمیکنه که من تو مسیری دارم میرم که زیان داره یا سود. قمار میکنه. مولانا میگه خنکان قماربازی که بباختان چه بودش، به نماند هیچش الا هوس قمار دیگر. فکر سود و زیان نیست، همه چیزش رو در این مسیر میده. حافظ به زیبایی این رو بیان کرده. میگه در عاشقی گریز نباشد ز ساز و سوز، استادم چو شمع مترسان از آتشم. گفتی ز سر عهد ازل یک سخن بگو، آنگه بگویمت که 2 پیمانه درکشم. عاشق که از سود و زیان صحبتی نمی کنه، اصلا از زیان نمی ترسه. به همین دلیل هم هست که عاشقی مقامی برتر از طریقت هست. ابتدا عرض کردم شریعت در اون پایین هست، طریقت پس از اونه. کسی که تازه میفته در مسیر طریقت، عشق و عاشقی و بعد از اون هم حیرت. اینجا هم که اشاره میکنه قلعه ویران کرد و از کافر ستد، بعد از آن بر ساختش 100 برج و 100، داره به همین اشاره میکنه. میگه این بدن، این نفس مثل همون قلعه است که نفس اماره این قلعه رو در بر گرفته، پر از هواهای نفسانی و شهوانیه. بنابراین روح باید به این قلعه حمله بکنه، ابتدا این قلعه رو به کلی ویران بکنه، یعنی این جسم رو از محتویاتش کاملا تهی بکنه. تزکیه نفس یعنی همین. و پس از اون حالا با این معنویات شروع به ساخت مجدد این قلعه بکنه و مسلماً قلعه قرص و محکمتری خواهد ساخت. بنابراین کسی که در مسیر طریقت میفته دشواری داره، اما در انتها ضرر نخواهد کرد. در بیت 311 و 312 کم کم عمیق‌ترتون میکنه. میگه کار بیچون را که کیفیت نهد، این که گفتم هم ضرورت میدهد. میگه فعل خداوند، کاری که خداوند انجام میده، کیفیتش برای عقل محدود بشر قابلیت سنجش نداره. کار بیچون را که کیفیت نه، کاری که چون و چرا نداره رو نمیتونی کیفیت سنجش بکنی. کار خداوند اینجوریه. این که گفتم هم ضرورت میداد. این میگه تا همینجا هم که از طریقت صحبت کردم از رو ناچاری بود، بعد مثال می آوردم براتون که متوجه بشید. حالا عمیق‌تر میشه، میره در مقام حیرت. حالا چرا عرض میکنم که ابتدا شریعت، بعد طریقت و بعد حیرت؟ محمود شبستری یک بیت جذابی داره، میگه شریعت پوست، مغز آمد حقیقت، میان این و آن باشد طریقت. یعنی شریعت پوست ماجراست و طریقت مرتبه بالاتری داره و مرتبه پس از اون میشه حیرت که الان عرض میکنم خدمتتون. مولانا یواش یواش ورود کرده بهش. گه چنین بنماید و گه ضد این، جز که حیرانی نباشد کار دین. میگه از اونجایی که کار خدا کیفیت سنجیش نمیشه کرد و عقل محدود بشر نمیتونه کم و کیفش رو بفهمه، یه وقتایی از قواعد بشری هم فاصله میگیره. یعنی تا الان این رو گفتم، تمام این مثال ها رو براتون زدم، ولی گاهی ممکنه به این شکل هم صورت نپذیره و اصولا حیرت زدتون بکنه.
و میگه جز که حیرانی نباشد کار دین، و میگه اصلا اصولا از اصل و اساس کار دین هم همین حیرت زده کردن هست. کار معرفت همین حیرت زده کردن هست. من حالا چه شکلی به شما حیرت رو معرفی بکنم، اشاره میکنم به یک داستان معروفی. یه داستانی بیان شده که یک شاهزاده عاشق یک غلامی بود در دربار. خب مقام شاهزاده خانم اجازه نمیداد که بگه من عاشق این غلامم، که به کنیزک‌های اطرافش میگه و اونها میگن شما شاهزاده خانم کاریت نباشه، ما اینو اوکیش میکنیم. میرن و شبونه به غلام مشروب میدن، شراب میدن تا بینی او رو مینوشانن. مست لایعقل میشه. میرن از حجره غلام او رو ور میدارن، میارن توی اتاق شاهزاده خانم، روی تخت شاهزاده خانم، که اینا با هم کامرانی بکنن. بگذریم ازش. و پس از این که این اتفاق هم میفته و خب او هوشیار شده بوده دیگه، مجدداً به او شراب مینوشانن تا جایی که باز هم مست لایعقل بشه و میبرنش دوباره میذارنش تو حجرش. و صبح که بلند میشه میگه خدای من خب همینجا که خوابیده بودم، همینجا هم که دارم بیدار میشم، پس این چی بود؟ پس چرا انقدر به حقیقت نزدیک بود؟ چیزی در تو مایه های عالم خواب هست. این حیرت مواجهه یک محدود با یک مفهوم نامحدوده. مواجهه قطره با دریاست. یعنی قطره وقتی به دریا میرسه خب میفهمه که اون قطره آبه، اون دریا هم آبه، ولی یه لحظه به خودش میاد که خب اگه من آبم پس این چیه؟ مقام حیرت این مقامه. میگه ممکنه زمانی پیش بیاد که کار خدا که نمیتونید کیفیت سنجیش بکنید برخلاف این قواعد واضح بشری باشه و شما رو حیرت زده بکنه. این حیرت معنی استیصال عقلی نیست که شما یه لحظه در اضطراب بیفتید که چه بکنم، نه، به معنی گم کردن کامل خوده. یعنی حیرت زده بشید از این که چقدر ناچیزید. در بیت بعدی میگه نی چنان حیران که پشتش سوی اوست، بل چنین حیران و غرق و مست دوست. میگه نه این حیرانی که از سر جهل باشه، نه اون حیرت. دیگه اتفاقی پشت سر شما میفته و شما پشتتون به اون اتفاقه، نمیدونیدش. بنابراین وقتی یهو برگردید حیرت زده میشید و از جهل که حیرت زده میشید. میگه نه، به خاطر این نه، بل چنین حیران و غرق و مست دوست. میگه نه اینکه کسی روش رو از خدا برگردونه و حیران باشه پشتش به حق باشه، پشتش به این اتفاق باشه، بلکه همین گونه که داره نگاش میکنه حیرت زده شده باشه، غرق بشه، مستغرق بشه، مست شده باشه. یعنی عملا این حیرت یک حال ناگهانیه که به قلب عارف حمله میکنه و باعث میشه که او از تأمل و تفکر دست بکشه، یعنی یه لحظه ناتوان بشه برای تفکر. بنابراین این حیرتی که منشأش این سرمستیه اینجا منظوره، نه اون حیرتی که از جهل به یک حادثه و یک اتفاق هست. یعنی عملا حیرت معرفتی مد نظر هست. آن یکی را روی او شد سوی دوست، وان یکی را روی او خود روی اوست. خیلی زیبا و خیلی جذابه. میگه یکی داره به خدا نگاه میکنه، آن یکی را روی او شد سوی دوست، یکی داره بهش نگاه میکنه و لذت میبره. وان یکی را روی او خود روی اوست. یکی اصلا صورتش صورت خداست، غرق اوست، مثل آینه خدا نماست. برای مولانا شمس همین جایگاه رو داشت. به همین دلیله که من هر موقع دارم دیوان شمس براتون تفسیر میکنم عرض میکنم هی سوال میشه از من که آیا منظور مولانا شمس بوده؟ آیا مخاطبش شمس بوده؟ من بارها اونجا بیان کردم شمس آینه خدا نماست برای مولانا. ممکنه مخاطب او باشه اما مولانا در شمس نگاه میکنه و خدا رو میبینه. چرا؟ چون وان یکی را روی او خود روی اوست. غرق در خدا بوده و او وقتی او رو میدید انگار روی خدا رو داشت میدید. در ابیات بعدی اشارات مستقیم تری میکنه، مهم هم هست. میگه روی هر یک مینگر میدار پاس، بلکه گردی تو ز خدمت روشناس. چون بسی ابلیس آدم روی هست، پس به هر دستی نشاید داد دست. میگه حیران ها زیادن، حیرت زده ها زیادن. یکی حیرت زده حق، یکی حیرت زده روی اوست، یکی حیرت زده و غرق در اوست، مستغرق در دریای الوهیت هست،
یه سریا هم حیرت زده از سر جهل هستن، یه سریا حیران دنیا هستن. تو همشون رو خوب نگاه کن، روی هر یک می نگر، همه رو درست نگاه کن، بلکه گردی تو ز خدمت روشناست. اینها رو درست نگاه بکن، عمیق شو درونشون، بلکه تو هم حقیقت شناس بشی، بتونی سطح رو کنار بزنی، چون این سطح ممکنه جایی اسیرت بکنه. جایی راجع به منافق و مؤمن صحبت کرده بود، امروز به کرات این مسائل رو دارید میبینید. جایی که اتفاقا خطرناکه، چون بسی ابلیس آدم روی هست، پس به هر دستی نشاید داد دست. میگه خیلی ها هستن با ظاهر انسانی، با ظاهر یک مؤمن، ولی با باطن منافق و شیطانی. اینا خودشون رو به شکل اهل طریقت و اهل حقیقت در میارن و اصلا ادعای پیشوایی هم میکنن، ادعای این رو میکنن که صاحب منزلت و مکتب هستن و ساده لوحان رو در دام میندازن. بنابراین روان نیست که هر دستی به سمت شما اومد دست بیعت و اطاعت بهش بدید، که این بسی ابلیس آدم روی همون فریبکارانه. میگن ما همونیم، روی ما روی خداست، پس بنابراین دست ما هم دست خداست، پس ببوس، پس بیا سواری بده ما سوارت شیم. بنابراین باید این قدرت تمیز دادن رو پیدا بکنید و با هر دستی نباید بیعت بکنید. در بیت 317 و 18 اشارات مستقیم تری میکنه. میگه زان که صیاد آورد بانگ صفیر، تا فریبد مرغ را آن مرغ گیر. بانگ صفیر همون صدایی است که صیاد و شکارچی شبیه مرغان در میاره، برای اینکه اونها رو بکشه سمت خودشون و شکارشون بکنه. میگه شکارچی برای صید مرغ، برای صید طیور، صدای اونها رو تقلید میکنه، یه آوایی مثل اونا تولید میکنه که اونها رو گول بزنه، اونها رو سردرگم بکنه و بکشه سمت خودش و شکارشون بکنه. حکایت همون خرقه های سالوسه ها، حکایت همون هایی که در لباس شیخی و صوفیگری دام پهن کردن برای کسب منفعت، که در ابیات قبلی اشاره کرد. ابلیس آدم روی بشنود آن مرغ بانگ جنس خیش، از هوا آید بیابد دام و نیش. اگه ساده لوح باشید مثل اون مرغ که صدای پرنده هم جنس خودش و هم نوع خودش رو میشنوه، از آسمون میاد پایین و چیزی که نصیبش میشه دام اون شکارچی و صیاده. میگه باید شما قدرت تمیز دادن این دو رو از هم داشته باشید، باید بتونید حق و باطل رو از هم جدا بکنید. حکایت همون آب شور و آب شیرینه ها، که میگه باید صاحب ذوق باشید تا بتونید تشخیصش بدید، و الا در دام خواهید افتاد. در بیت 319 و 320 میگه حرف درویشان بدزدد مرد دون، تا بخواند بر سلیمی زان فسون. دون یعنی پست و فرومایه، سلیمی هم یعنی سادلو، زود باور. حرف درویشان بدزدد مرد دون، کسی که پست فرومایه است، ابلیس صفته، شیطان صفته. حرف و ظاهر درویشان و صوفیان و عارفان رو میدزده ازشون. امروزی بخوام بگم ظاهر یک صوفی رو کپی پیست میکنه و تحویلتون میده و کافی شما ساده لوح باشید، دست بیعت میدید و از او اطاعت میکنید و دست او رو میبوسید و در دام خواهید افتاد. میبینید اینا رو امروز. کار مردان روشنی و گرمی است، کار دونان حیله و بیشرمی است. میگه مردان الهی، اولیاء الله، کسانی که ولی خدا هستند، کار اینا اینه که بصیرت ببخشند به بقیه، روشنی و نور بهشون بدن، اونها رو غرق در معنویت بکنن مردم رو. ولی کار دونان، ولی اونایی که مدعی هستند، دغلکار هستند، نیرنگباز هستند، حیله‌گر هستند، حیله و بیشرمی است. اینا فقط دنبال کسب منفعت هستند، فقط دنبال گول زدن ساده لوحان هستند. بی خود و بی جهت نیست که حافظ انقدر آسی بود. حافظ این خرقه بیانداز مگر جان ببری، کآتش از خرقه سالوس و کرامت برخاست. آتش بلند میشه از این خرقه ریاکاری و دورویی. در بیت 321 میگه شیر پشمین را برای کد کنند، بو مسیلم را لقب احمد کنند. کد کردن یعنی کد کردن یعنی گدایی کردن. شیر پشمین از برای کد کنند، در گذشته برای گدایی
از پوست حیوانات خشک شده استفاده میکردن، توش پوشالی چیزی میکردن، پرش میکردن، باش نمایشی اجرا میکردن و گدایی میکردن. اولا شغل به حساب نمیاد. مثلا الان که شما میری سر چهارراه پیش میاد چیزی میخوان بهت بفروشن، دستمال کاغذی، چون به عنوان شغل به حساب نمیاد، نوعی از تکدیگری هست، نوعی از گدایی هست. میگه اینایی که برای کسب منفعت این خرقه رو تنشون کردن ابلیس صفت هستن، به خودشون رو به شکل شیخ‌ها و صوفیان در آوردن، برای منفعت این کار رو میکنن و شیر پشمین از برای کد کنن، خودشون رو شکل اهل طریقت و عرفا و صوفیان در میارن برای گدایی کردن و اینها قابلیت این رو دارن که بو مسیلم را لقب احمد کنند. احمد یعنی همون حضرت محمد. این بو مسیلم، این به مسیلمه کذاب اشاره میکنه، یکی از اواخر عمر حضرت محمد سال 9 هجری بود فکر میکنم. این ادعای پیغمبری میکنه و پس از اینکه حضرت محمد هم از دنیا میره 2-3 سال بعدم میره که مردم رو مرتد بکنه، عملاً ادعای پیغمبری میکنه ولی موفق هم نمیشه. 2-3 سال بعدم در جنگی کشته میشه. لقبش میمونه مسیلمه کذاب، مسیلمه دروغگو. میگه اینها آدم‌هایی که خرقه ریاکاری به تن میکنن و ابلیس صفت هستن و از کم فهمی ساده لوحان برای کسب منفعت سوء استفاده میکنن، توان این رو دارن که مسیلمه کذاب رو لقب احمد بدن. یعنی توانایی این رو دارن که یک نفری که اصلا به این حرفا نمیخوره رو به عنوان پیغمبر غالب بکنن به شما. اما در انتها بو مسیلم را لقب کذاب ماند، مر محمد را اولوالالباب ماند. میگه ولی در انتها این پرده ها کنار خواهد رفت، این حرافی ها و این هجویات کنار خواهد رفت. در انتها بو مسیلم را لقب کذاب ماند. آخرش همون بو مسیلم صفتش شد کذاب و دروغگو و همه متوجه شدن. مر محمد را اولوالالباب ماند، ولی حضرت محمد صاحب عقل و خرد نام گرفت. اولوالالباب یعنی صاحبان عقل و خرد. داره میگه ممکنه ساده لوحان در ابتدا گول بخورن، اما شما اگر تفاوت این دو رو بدونید و اهل معرفت شده باشید و در مسیر طریقت بوده باشید، میتونید این دوتا رو از هم جدا بکنید. بنابراین هر کسی بیاد سمت شما و ادعای بیخودی در باب پیشوا بودن و مرشد بودن بکنه، شما به سادگی میتونید تشخیص بدید که مسیلمه کذابه یا احمده. به همین سادگی نمیتونه شما رو گول بزنه. بنابراین آگاه باشید. و در بیت انتهایی، بیت 323 میگه آن شراب حق ختامش مشک ناب، باده را ختمش بود گند و عذاب. به انتهای داستان رسیدیم و با این بیت تمومش میکنه. میگه مردان الهی، اونهایی که روشنی بخش و گرمی بخش هستن، اونهایی که ادعای دروغی ندارن و واقعا دریای معرفت هستن، مثل شراب حق میمونن که این مهر بالاش، این ختامش، اون گلی که بالای این دهانه شراب میذارن، این با مشک نابه و خوشبوه. میگه مردان الهی مثل این مشک ناب میمونن، در صورتی که باده را ختمش بود گند و عذاب، در حالی که شراب دنیوی در انتها مزه تلخ داره و زننده است، اما شراب الهی این گونه نیست. بریم برگردیم جملات آخر را عرض میکنم. امیدوارم که لذت برده باشید از این پستم. داستان توتی و بقال تموم شد با این 3 اپیزودی که از داستان توتی و بقال ضبط کردم خدمتتون و ارائه کردم، اما در اپیزود بعدی مفصلا بهش خواهم پرداخت و این سطح رو کنار خواهیم زد و به عمق نفوذ خواهیم کرد. بنابراین به هیچ عنوان اپیزود بعدی رو از دست ندید، چون این داستان همونطور که عرض کردم از داستان ابتدایی یعنی پادشاه و کنیزک بسیار مهمتر هست. شما هر چقدر جلوتر میرید، مراحل طریقت رو برای شما شفافتر مطرح میکنه و صریح‌تر صحبت میکنه. و همین دلیل درخواستم اینه که حتما پست بعدی رو ببینید و از دستش ندید. برای اینکه از دستش ندید، اگر دارید داخل یوتیوب ما رو ببینید، همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. بقیه شبکه‌های اجتماعیمون که لیستش همیشه این کنار هست، بچه‌ها براتون میذارن ولی لینکش رو در دیسکریپشن. حتما فالو بکنید، به رشد ما کمک میکنه. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید لینک پیپل. توی پست‌های بعدی هم میبینمتون. به سلامت.